سلام میکنم خدمت دوستداران و علاقه‌مندان کانال عشق بافتنی. طاهره هستم با آموزش جدید از سری آموزش های بافتنی 2 میل در خدمت شما عزیزان. اگر تازه کانال ما رو پیدا کردید باید بهتون بگم که من توی این کانال انواع مدل بافتنی 2 میل با نقش های جذاب و دیدنی رو بهتون آموزش میدم. پس اگر به بافت علاقه دارید حتما از پایین همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید تا عضو کانال ما بشید. زنگوله کنارش رو فعال بکنید تا ویدیوهای جدید ما به دستتون برسه. امروز در خدمتتون هستم با کشباف مرواریدی که این روی کار هستش و این هم پشت کار. امیدوارم تا آخر ویدیو با من همراه باشید. برای بافت این مدل احتیاج داریم به دونه های از مضرب 4 به اضافه 1 و 2 تا دونه برای حاشیه که من برای نمونه اینجا 19 تا دونه سر انداختم. رج اول پشت کار هستیم. دونه اول رو که دونه حاشیه هستش رو از زیر می بافیم. یک دونه رو و یک زیر. یک رو و یک زیر. همین کار رو تا آخر رج ادامه میدیم. یعنی یک رو یک زیر. یک رو و یک زیر. این مدلمون از 2 تا رج تشکیل شده که اگر بخواید بافت رو ادامه بدید فقط همین 2 رج رو مرتباً تکرار میکنید. مدل خیلی ساده هستش و برای انواع بافت ها میتونید ازش استفاده کنید. دونه آخرمون باید به رو باشه. اینم دونه حاشیه. رج دوم بعد از اینکه دونه حاشیه رو برداشتیم یک دونه به زیر میبافیم و 3 تا به رو. 1 2 و 3 رو. یک زیر 3 رو. 1 2 و 3 تا به رو. یک زیر 3 رو. زیر و 3 رو. 1 2 3 تا به رو. اینم دونه آخر رو به زیر می بافیم و دونه حاشیه. رج اول رو یه بار دیگه براتون تکرار میکنم. بعد از اینکه دونه حاشیه رو برداشتیم یک رو یک زیر. دونه بعدی رو به رو و بعدی به زیر. رو زیر. رو زیر. یک کشباف خیلی ساده هستش برای دوستانی که دوست دارن کشباف بفافن. ساده اما خب خیلی هم ساده نباشه میتونن از این مدل استفاده بکنن. تکرار رج دوم. یک دونه حاشیه که برداشتیم یک دونه به زیر و 3 تا رو. 1 2 و 3 رو. یک زیر 3 تا رو. 2 و 3 تا رو. یک زیر 1 2 3 رو. یک زیر 1 2 3 تا به رو. یک زیر و اینم دونه حاشیه هستش. خب دوستان عزیز مدلمون توی 2 رج تکمیل شده. متشکرم که تا آخر ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم با لایک کردن و گذاشتن کامنت همراهی کنید. تا آموزش بعدی و دیدار بعدی خدا نگهدارتون.